مسئله 270. این سوال میگه 4 تا نیرو داریم. میبینید نیروی F 7 20 و 11 کیلو نیوتنی. میگه مقدار F و مقدار تتا رو طوری پیدا بکنید که برآیند همه این نیروها مقدارش بشه 9 و در جهت راست هم باشه. خب اگر قرار باشه براینده همه اینها در جهت راست باشه، قاعدتا مؤلفه‌های عمودیشون بایستی همدیگه رو خنثی کنن و مؤلفه‌های افقیشون برایندشون باید بشود 9. خب اول میایم همه نیروها رو تجزیه میکنیم. نیروی 7 رو تجزیه میکنم به یک نیروی افقی 7 تا کوسینوس 30 درجه و نیروی عمودیش 7 تا سینوس 30 درجه. نیروی 20 که رو به بالا هست، نیروی 11 رو تجزیه میکنم به 11 کوسینوس 30 درجه و یک مؤلفه عمودی 11 سینوس 30 درجه و F رو هم تجزیه میکنیم به مؤلفه افقی، مؤلفه عمودیش F کوسینوس تتا و F سینوس تتا. F سینوس تتا. خب بایستی مؤلفه‌های عمودی همدیگه رو کامل خنثی بکنن. خب مؤلفه‌های عمودی ما چی داریم؟ یه دونه F کوسینوس تتا رو به پایین دارم، پس رو به پایین F کوسینوس تتا. دیگه رو به پایین 11 تا سینوس داریم، پس به اضافه 11 تا سینوس 30 درجه. رو به بالا چی داریم؟ 7 تا سینوس 30 درجه داریم. این تتا نیست، 30 درجه هست، پس 7 تا سینوس 30 درجه رو به بالا داریم و یه 20 هم داریم رو به بالا، پس به اضافه 20. خب میتونم F کوسینوس تتا رو مقدارش رو حساب کنم یا ساده کنیم عبارت رو. میشه 20 به اضافه سینوس 30 درجه میشه نیم، پس به اضافه 3 و نیم. این سینوس 30 درجه هم نیم هست، با 11 میشه 5 و نیم، بره اون طرف تساوی میشه منهای 5 و نیم. این عبارت میشود 18. خب پس F کوسینوس تتا مقدارش شد 18. از طرف دیگه مؤلفه‌های افقیشون بایستی برایندشون بشود 9 تا به سمت راست. صورت سوال همچین چیزی از ما خواسته. خب مؤلفه‌های افقی رو بنویسم. به سمت راست یه دونه 7 تا کوسینوس 30 درجه داریم، پس 7 تا کوسینوس 30 درجه و یه دونه 11 تا کوسینوس 30 درجه دارم به اضافه 11 تا کوسینوس 30 درجه. دیگه یه دونه F سینوس تتا دارم که منها هست، پس منهای F سینوس تتا برابر باید باشه با 9. قراره که به سمت راست 9 تا داشته باشیم. خب میتونیم این F سینوس رو ببریم طرف دیگه تساوی و عبارت رو ساده بکنیم. میشه F سینوس تتا برابر است با 7 ضرب در کوسینوس 30 درجه به اضافه 11 ضرب در کوسینوس 30 درجه. 9 هم میریمش این طرف تساوی میشه 6 و 58. 6 و 59 تقریبا. خب حالا دو تا عبارت رو من بنویسم. ما یه عبارت داریم به شکل F سینوس تتا برابر با 6 و 59. یه عبارت دیگه هم پیدا کردیم F کوسینوس تتا هست 18. مقدار F و مقدار تتا واسه از این دو رابطه به دست بیاد. برای این منظور میایم دو طرف تساوی رو به هم تقسیم میکنیم. این F ها ساده میشه، سمت چپ سینوس به کوسینوس میشه تانژانت تتا و سمت راست میشه 6 و 59 تقسیم بر 18. خب میتونم از این رابطه تتا رو به دست بیارم. تتا میشه تانژانت معکوس عبارت 6 و 59 تقسیم بر 18 میشه 20 ممیز 1 دهم درجه. خب حالا میتونم تتا رو توی یکی از این عبارت ها قرار بدم و مقدار F رو پیدا بکنیم. پس F ضرب در سینوس 20 ممیز 1 دهم مساویه با 6 ممیز 59. میتونستیم توی این عبارت هم بذاریم، تفاوتی نمیکرد. خب از این رابطه میتونم F رو به دست بیارم. میشود 6 ممیز 59 تقسیم بر سینوس 20 ممیز 1 دهم. F هم مقدارش میشه 19 ممیز 17 صدم کیلو نیوتن. این مقدار F و این هم مقدار تتا برای این مسئله.